صدا صدا صدا. چه خوب گفته اون کسی که گفته تنها صداست که میماند. کاربردهای صدا بی نهایت و خیلی خیلی جذابه. اهمیتی که به صدا برداری سر صحنه میدین واقعا کمتر از تصویر نیست. چطور میتونین تحمل کنین که مثلا نورپردازی یک صحنه 2 ساعت طول بکشه، ولی اگه قراره 10 دقیقه وایسین تا یه صدای مزاحم بره، چرا فضا یه جوری معذبه که ای بابا چرا؟ نه، یه امر کاملا طبیعیه. ارزش و اهمیت صدا همپای تصویر و همپای بقیه عناصر فیلمی که هم باید امکانات لازم و موقع صدا برداری فراهم کرد و اگر خودتون در بخش خلاقش به امکانات صدا فکر کنین، هم موقع نوشتن فیلم نامه هم تو انتخاب لوکیشن میتونید از خیلی خیلی امتیازاتی استفاده بکنین که شاید به راحتی نشه براش گفت، ولی با شناخت میزان امکانات صدا حتما به یافته های جدیدی میتونیم برسیم. صدای گیلانه تلفن ضبط میشه. آی دستت شفاست دکتر جان. اسماعیلم داره از دست میره. دیروز تا حالا چشوا نکرده. آقای دکتر تو رو به شاه شهیدانت قسم بیا، این دکترای آسایشگاه که نمیشناسنش، شما با هم یه جا تیر و ترکش خوردین. زبانم لال راست میگن دیگه به هوش نمیاد. دکتر جان اسماعیلم داره از دست میره. دیروز تا حالا به هوش نیامده. آقای دکتر تو رو به شاه شهیدانت قسم بیا ببینش، این دکترای آسایشگاه که نمیشناسنش، شما با هم یه جا تیر و ترکش خوردین. زبانم لال آقای دکتر راست میگن دیگه به هوش نمیاد. برای یه صدا برداری خوب سر صحنه فقط فراهم کردن یک فضای بدون صدای مزاحم واقعا کفایت نمیکنه. میخوام بگم گرچه خیلی از بخش کار صدا موکول به طراحی صدا هست، افکتایی از پیش تعیین شده، ولی افکتای خاص اون سکانس که شاید اصلا انتخاب اون فضا یکی از وجوه انتخاب شدنش فضای صوتی اون محیط باشه. حتما صداهای زمینه رم جدا میگیریم و بعداً اینا رو در موقع طراحی صدا استفاده میکنیم. ولی میخوام بگم اهمیت صدا در پیشبرد درام نباید صرفاً محدود به ضبط دیالوگ ببینیم. ضبط دیالوگ امر بدیهی صدا برداری سر صحنه است، ولی از امکانات صدا به فرض میگم این که امکانات صوتی یک فضا چقدر به شما کمک میکنه. مثالی که الان یادم میاد یه صحنه در فیلم نرگس هست که عادل میاد سراغ مادرش و با شوهر مادرش درگیر میشه. خب ما یه کارخونه، من اون کارخونه به خصوص انتخاب کرده بودم با اون میزان از حجم صدا. بعد میرفتن برای مجوز و میومدن میگفتن نه مثلا کارخونه ربسازی هست. خب کارخونه ربسازی افکت فضاش متفاوته با کارخونه مثلا شیشه سازی یا آهنبری که اون افکت زمینه خودش میتونه کمک بکنه به نه فقط افکتی که بعداً گذاشته میشه. کار البته سختیه، ولی خیلی مواقع من اینجور صحنه‌ها رو اصلا در بطن خود اون افکت میگیرم، چون وقتی اون صدای آزارنده در پس صحنه رو مغز بازیگر داره فشار میاره، خب این مجبوره برای گفتن دیالوگش هم فشار بیشتری به خودش بیاره. این خیلی کمک میکنه. باز که تو این طرف ها برد شده ترنش. من واسه دعوا نمیدم، با آدرم کار دارم.
هر دفعه که میخواد تیغ بزنی یادت بیفته که مادر داری آره؟ ببین شما بگی چرا؟ ببین الان می‌خوای جواب بدی امکانی که صدا، شرایطی که به وجود میاره برای اینکه بازیگر به شکل دیگه‌ای بازی بکنه. وقتی صدایی در پس ذهنش نیست، خب طبیعتاً داره دیالوگاشو میگه. اینا حتی در خیلی از صحنه‌هایی که به فرض میشه یه ماشین خاموش و حرکت داد، خب این خیلی برای صدا برداری چیز بهتریه، چون صدای دیالوگ صاف نتی میتونه بگیره. ولی وقتی ماشین داره حرکت میکنه خب این صدای مزاحم داره میاد، ولی اشکال نداره. بازیگر روی متن اون صدای مزاحم در واقع میخواد صداشو به گوش بغل دستیش برسونه. خب این تفاوت این دیگه با آمبولانس میبردیش. آمبولانس در این برهان کجا بود برای من؟ یه جوک بگو یادش میره. آخه با جوک میشه درست کرد. مگه نمیگه نگردان؟ نمیبینی ترکش خورده؟ داری میبری اون مسلخ؟ خاک میدار نمیبینی؟ گفتم باشتا جاسو! خط زدم! یه لیوان آب برای این بچه بیار قربان. مهدی افتاد! همه خودت قربانتو برم من. بشین درکش خورد. مادر فدای تو بشم من. فدای درکش خورد. نکن عزیز جان. میگم مایسا ستون پنجم. مادر جان اینو هم بخور قربانتو برم من. بترس عزیز. ضبط هیچ کدوم از دیالوگای فیلمو تا جای ممکن نباید موکول به بعد و تکرار در استودیو کرد. باز این یه نظر شخصیه. فکر میکنم هیچ وقت اون احساسی که اگر در یک بیان درست سر صحنه اتفاق بیفته به ندرت میشه بعداً دوباره سازیش کرد، دوباره تکرارش کرد. اصل مهم جدا از نوع بیان حس اون موقعیت و فضاست. یک نکته خیلی خیلی مهم پرسپکتیوه. یعنی پرسپکتیوی که در صدا برداری فاصله گذاری بین کاراکترها رو یک جوری به شکل نامحسوس مشخص میکنه، مثل یه رگ تازه است که خون میدمه در سکانس شما. پرسپکتیوی که صداها در زمان ضبط پیدا میکنن برام خیلی خیلی نکته مهمیه. یعنی خیلی برام این که در اومده باشه اون فاصله‌ای که کاراکتر با قاب تصویر شما پیدا میکنه، میزان تاثیرگذاری دیالوگ بازیگری که 2 قدم دورتره و باید با صدای بلندتر با بازیگری که نزدیکتر به کادرتون حرف بزنه، این جدا از رعایت یک بحث تکنیکی به نظر من در خودش کمک به جا افتادن درام داره. اگر شما بتونید راجع به اون چیزی که در ذهنتونه توضیح دقیق به کسی که باش کار میکنین بدین، به فرض با صداگذاری میخواین کار کنین که تا حالا کار نکردین، سلیقه کاریتونه بهش باید نشون بدین، باید بتونید راجع به چی میخواین حرف بزنین. به طراح صدا هم باید دقیقاً بگین تصور و ذهنیتتون راجع به فضای صوتی فیلم چیه. میخواید تشدید کنین؟ میخواین کمک بکنید مثلا به بار هیجانی فیلمتون؟ اصلا نوع سلیقتون جوریه که افکت‌ها رو قلف شده میخواین؟ اینا رو بگید، اینا رو حرف بزنین راجبش. در واقع شما این امکانات رو بدین و بذارید که طراح صدا با خلاقیت و پیشنهاد خود بهتون پیشنهاد بده. اگر بدونید که چی میخواین، قبول یا رد پیشنهادهای طراح صدا براتون یه امر کاملا طبیعیه. نه نشان از اختلاف سلیقه عمیق بینتونه اگر درست انتخاب کرده باشین، و اگرم تو مسیری که شما میخواید
درست رفته باشه که خب طبیعتاً به تفاهم میرسین. خب بخش طراحی صدا واقعاً بخش فوق‌العاده‌ایه. شما انگار که با یک قلم دیده نشده، قلم غیر قابل رویت، قلم صوتی دارید ذره ذره فضاها رو میسازین، کمک میکنین با افکت‌های مناسب، با انواع پدهای مناسب، آمبیانس‌های مختلفی که زمان صحنه گرفتین یا بعداً گرفتین. خب تو این مرحله خیلی موارد، خیلی جاها کارایی میشه کرد که واقعاً به شکل نامحسوس کمک اساسی به شما به عنوان فیلمساز میتونه بکنه. باز نه به معنای اینکه مشکلاتتون رو قلممو بکشه، به معنای اینکه کمک بکنه به اون مسیری که اون چیزی که شما فکر کردین. بزنین اصلا یه مثال بزنم، توضیح دادن برام یکم سخته. فیلم زیر پوست شهر رو با محمد رضا دلپاک صداگذاری میکردیم. یه صحنه اونجاست که حالا برای اونایی که فیلمو دیدن، محبوبه و معصومه که دو دختر نوجوان همسایه همدیگه در یک محله هستن، مدتی از هم جدا میشن چون معصومه فرار کرده از خونه و زمانی اینا با هم روبرو میشن که در یه پارکی معصومه تبدیل به یک دختر خیابانی شده و اولین مواجهه این دوتا دوست خیلی نزدیک با هم که تو دنیای پاک و معصومانه نوجوانیشون با هم دیگه زندگی میکردن و حالا یه دوستشو از قالب اون دختر، اون صورت پاک اونجوری یک چیزی میبینه از رفیقش که براش غریبه و نمیشناسه. خب خیلی با محمد رضا صحبت کردیم که چه میتونیم بکنیم. نمیخواستیم با یک موسیقی تشدید کنیم موقعیت رو، نمیخواستیم با یک ضربه باشه، ولی میخواستیم این هراسی که به دل این دختر جوان از دیدن دوست همسن و سالش که حالا یک روسپی شده، اینو چجوری میشه القا کرد. 4-5 روز حرف زدیم با هم، افکت‌های مختلف، صداهای مختلف رو امتحان کردیم و آخر به این نتیجه رسیدیم که اون چیزی که شاید باید کمک بکنه اینه که ما صحنه رو، گوش دوربین رو نسبت به صدا ببندیم، یعنی هیچ صدایی اصلا نشنویم. دیدیم میگم وقتی آدم شوکه میشه میگه گوشم کیپ شد. ما از یک جایی به بعد صدا رو به شکل نامحسوس، محمد رضا صدا رو آورد پایین، یعنی صدا دیگه نبود تو صحنه، ولی سکوت قرار نبود باشه. بعد اصلا این جابجایی حس نمیشد چیه. بعد از تست افکت‌های مختلف از هر چیزی که بگین، آخر یک افکت خب طبیعتاً ساخته شده ولی خیلی نامحسوسی از یک زلزله عمیق. یعنی در واقع ما یه فرکانس گذاشتیم رو اون سکانس، صداهای صحنه می اومد پایین، فقط یه حس بود. یعنی اگر اون صحنه تموم میشد به کسی میگفتین چی شنیدی، اصلا نمیتونست توضیح بده، ولی در اومد.